مرتضی سرمدی. میدونی سخته بخوای کسی رو فراموش کنی که باهاش بقیه رو فراموش میکردی. همیشه نه، ولی گاهی میون بودن و خواستن فاصله میافته. وقتایی هستش که کسی رو با تمام وجودت میخوای ولی نباید کنارش باشی. ولی یه جاهایی به خودم میگم آدم ها میان و این اومدن باید رخ بده. این اومدنشون نه این که اصلا مهم نباشه ها، نه، اما مهمتر از اون اینه که ببینی میمونن یا هم اومدنت مهم بود هم موندنت، اما نمیدونم چرا رفتی. خیلی خوب خبر داشتی که من وقتایی که کنارتم دلشوره عجیبی میگیرم، چه برسه که بخوای تنهام بذاری. اما خب رفتی دیگه. یه روزی به هم گفتی چشام درد میکنه، میزنه به سرم و پشت گردنم. یادته؟ بهت لبخند زدم و تو بهت برخورد. میخوای بدونی چرا لبخند زدم؟ به خاطر اینکه اینایی که تو گفتی درد نبودن که. درد میدونی چیه؟ درد اینه که دلتنگ بشی و هیچ غلطی نتونی بکنی. این درده. اما خب چون تو سرت نیومده و برات مهم نبود نمیتونستی معنی لبخند منو بفهمی. وقتش که بشه تو هم میفهمی، خوبم میفهمی. ازت یاد گرفتم یه بار برای همیشه که جز تو قلب و دلمو به هیچ کس نسپارم. تویی که این همه دوستم داشتی و به قول خودت برام میمردی، غمی به دنیام اضافه کردی و رفتی که هیچ وقت با هیچ مرهمی آروم نمیشه. دیگه چطوری میتونم کسی رو که یه بار از همجنسش حسابی آسیب دیدم انتظار آرامش داشته باشم؟ اما یه نصیحت بهت میکنم، خوب آویزه گوشت کن. وقتی قلبی رو عاشق کردی، وقتی وجودی رو به خودت وابسته کردی، وقتی نفسهای یکی رو به نام خودت زدی، وقتی وجودش رو به وجودت گره زدی، فقط امانتدار خوبی باش. ترکش نکن، تنهاشم نذار، که اگه بری و تنهاش بذاری چه با خداحافظی چه بی خداحافظی میمیره. به خدا که میمیره، نه اینکه نفسش قطع بشه، نه، احساسش میمیره. مرگ احساس یه آدم بدترین مرگ دنیاست. خوش باشی.